هوم منیو را خواندیم، کرییت منیو را خواندیم که تیبل جور میکنیم، فرم جور میکنیم، ریپورت و مکرو را موجود رو خواندیم. امروز اکسترنال دیتا را میخوانیم. اکسترنال دیتا چیکار میکنه؟ در یکی از ما دو چیز داریم، یکی ایمپورت است، یکی اکسپورت است. ایمپورت اند اکسپورت. ایمپورت که از یک پروگرام دیگه دیتایش معلوماتش در اکسس بیاری، و اکسپورت که از اکسس به دیگه پروگرام ما سیو کنیم. در اینجا که هست اول سیو ایمپورت هستن. اگر پیش کدام چیز ایمپورت کردگی باشه، کدام چیز ایمپورت کرده باشه، اینجا نامشون میگه که اینی فایل ایمپورت کردی، اینی فایل ایمپورت کردی. اگر نباشه باز نمیاد، حال نیست، از خاطر نیست. مهم از یک فایل، مثلا از فایل اکسل اگه میخوای یک تیبل اینجا بیاری، در اکسل تیار جور شدگی تیبل داشته باشید و اونجا معلومات باشه، او رو میخوای که اینجا بیاری، باز اکسل کلیک میکنی. از اکسس اگه میآوردی، ای از مختلف پروگرام ها هستن، از هر یک شکلی میآورد. مثلا من اکسل میارم، باشه کدام اکسل تیبل داشته باشیم. اینی بسیار زیاد دیتا داره. یک اکسس در اکسل یک تیبل داشتیم، نه اینی رو کلیک میکنیم، اینجا براوز کلیک میکنیم که هر جای باشه برش نشون میدیم. مثلا اینجا من یک اکسل فایل کدام یکش بیارم، تیبل اینی رو میخوام که بیارم، اوپن کلیک کو، نیکست اوکی کو. اینجا لیبر شیتایش میگه که اینی فایل چند شیت داره، سکی کل شیتا داره. در هر شیت که هر تیبلش کار داشته باشی، هر شیتی که کلیک میکنی تیبلش اینجا معلومات دیتایش اینجا برات نشون میده. مثلا ما کدام شیتش میگیرم، این شیتش فرض مثال ما میگیرم که اینی تیبل راسن در اکسس بیه. نیکست کلیک میکنیم، نیکست. اینجا میگه که first row contains column heading. این رو اولش که هستن، نمبر، کستمر نیم، پروداکت، یا مثل کالم واره بیا یا نه، مثل فیلد نیم واره بیا یا نه. اگر کلیک میکنی فیلد نیم میاد، اگر پاس کنی بازی فیلد نمیاد، فیلد 1 فیلد 2 در بالایش نوشته میشه، باز پسان خودت باید چینج کنی. و اگر کلیک کنی راستن اینی اولش که هستن، اینی از فیلد میاد، میگم اینی بیا. نیکست. فیلد آپشن ها و ایندکس میاد. نیکست. پرایمری کی اگه برش میتی، فعلا اگه اینی رو کلیک کنی لیت اکسس ایت پرایمری کی، اکسس یک فیلد اضافه میکنه به نام آیدی. پرایمری کی خودشان برش میده، تو نمبر برش میده. اگه از اینجا تو کدام فیلد انتخاب میکنی که مثلا اینی کی هست، تک باید داشته باشه پرایمری کی، و نو پرایمری کی هیچ پرایمری کی نداشته باشه. هر یک شکل کار داره. نه تیبل به نام چی باشه، اینجا که هر نام میتیم، مثلا من میگم تیبل به نام پروداکتس باشه. فینیش کلیک کو. یس به نام پروداکتس میگه اینجا آلردی است. کاش که یک فایل خالی باشه که دیتابیس رو کلوز کنیم. کلوز دیتابیس، یک دیتابیس نو بگیریم، دا و ایمپورتش کنیم. دیم اینا دا هیچ تیبل میبلی چیز نداریم، اینجا ایمپورتش کنیم از اکسل. براوز به نام تیبل که بود اینی اکسل. اوکی. اینجا ایمپورت است و لینک است، لینک هم میتونی، ایمپورت هم میتونی. اگه کلیک کنی این دیتایی که در اکسل است راستن در اکسس میاد، دوباره باز لینک نمی باشه. یعنی اگه باز این فایل اکسل که به نام تیبل است، اگه این رو باز میکنی در اونجا تغییرات میاری، رکورد اضافه میکنی، کم میکنی، در اکسس بازو تغییرات نمیاد. اگه لینک کلیک کنی بازو تغییرات در اونجا میاد. چیزی که اونجا تغییرات میاری، رکورد اضافه میکنی، کم میکنی، در اکسس هم میشه. دیگه هر یک کار داری. فعلا ایمپورت کلیک میکنیم. اوکی. کدام شیتش مثلا این شیت 1 شه. Next. First row contains column heading. اینی کلیک میکنیم کاتش. Index فعلا نمیتیم. Primary کی هم نمیتیم. به نام شیت 1 باشه مشکل است. اوکی کو. این save import steps. اگر کلیک کنی این steps که چیکار کلشان سیو میشه. دوباره باز اینجا میاد. کلیک میکنی اینجا میاد. خب فعلا سیوش پاس میکنیم. کلوز میکنیم. سکویج تیبل جور شد. به نام چی؟ شیت 1. اینی رو کلیک کن. سکویج شیت 1. مو دیتایی که اونجا داشتی کلش اینجا آمد. و اگر هیدینگز چه ببینی، سکو هیدینگش هم اومده، به خاطر که ما فرست رو کنتنت هیدینگ کلیک کردیم. یعنی کاستمر نیم، پروداکت، کمپانی، کل دیتا اینجا آمدن. این ایمپورت است. میبینی؟ اگر ما آپشن لینکش هم کلیک کرده می باشیم، باز وقتی که در اکسل تغییرات میاری، اینجا تغییرات خودش میاد. این ایمپورت است. ایمپورت. ای از اکسل شد، ای از اکسس شد، ای هم اکسس دیتابیس است. این تکست فایل است، اگر کدام نوت فید باشه، در اونجا دیتا نوشته کرده باشی. این XML فایل است، XML فایل هم یک فرمت به خاطر اینترنت چیزا استفاده میشه. اگر از اون میخوای شیرپوینت لیست، به خاطر شیرپوینت مایکروسافت شیرپوینت یک پروگرام است که
آنلاین استفاده میشه وقتی که اینترنت داشته باشی. این کل پروگرام هست. از که ایمپورت میکردی با ذریعه ایمپورت میتونی که از دیگه فایل اینجا بیاری. و اکسپورت باز چی میکنه؟ این دیتا رو اکسپورت میکنه. مثلا اگه ما کدام تیبل یا کیوری اکسس داشته باشم اینی هستن، ما میخوایم که اینی را اکسپورت کنم مثلا به اکسل، مثلا به پی دی اف، مختلف پروگرام ها داره، یا د ایمیل یا د ورد مرج. ورد پروگرام ما شما میل مرج خوانده بودیم اگه یادتان باشه که مثلا یک مکتوب با چند نفر نوشته میکردیم، نه اگه با اون مرج میکنی باز از اکسپورت استفاده میکنیم. مثلا ما میخوایم که اینی را باز به اکسل اکسپورت کنم یا با تکست اکسپورت کنم، یعنی تکست فایل هم داره، نوتپد فایل این نوتپد میکنیم. اکسپورت دیتا ویت فارمتینگ این لیاوت، چیزی که فرمت لیاوت داره کتی از او باید اکسپورت شود. در کجا اکسپورتش میکنی؟ اینجا باید براوز لوکیشن برش بگیم. مثلا ما دایمی مای داکومنت با نام چی؟ فعلا شیت 1 دات تکست می تو که هر نام میدی، مثلا من نام میتونم که exported data یک نام. اوکی، ویندوز دیفالت این یونیکود است که اگر مثلا زبان داریم در این تیبلت با زبان داریم نام و چیزا را نوشته کرده باشی، اگر میخوایی که باز او هم صحیح بیای باز از یونیکود یا از یونیکود اینی استفاده میکنی. فعلا ما شما ویندوز دیفالت میگیریم، برای انگلیسی فرق نمیکنه. کلوز. حالا وقتی که برید داکومنت به نام اکسس اکسپورتد بود نه، اینو کلیک میکنم، سیکومو دیتا کلش اینجا آمده یا نه؟ میبینی؟ حشمت الله فرهاد و فایل نوتفی این اکسپورت هست که از اکسس در اکسس که دیتا داشته باشی اون اکسپورت میکنی. زیادتر چی وقت استفاده کرده میتونی؟ مثلا ما یک دیتابیس جور کردیم به نام به خاطر کمپانی که پروداکتس میخریم میفروشیم، نه مثلا یک از برات میگه که این لیست کاستمر تا بر ما روان کو. یک شما را پرینت ریپورت داشتیم نه که ریپورت برش میدادی، اگه بخوای که نه سافت شبته سافت هاردش که اون راپور پرینت کنی برش بدی و چی میشه؟ و هارد میشه. اگر لیست برات بگه که در اکسل لیست بر ما بده، این را با سافت میگه. چیزی که در کامپیوتر است مطابق چی میشه؟ مطابق به ریلیتد تو پروگرامای کامپیوتر باشه این سافت میگه. این فایلایی که در کامپیوتر داری از ورد باشه از اکسل از هر پروگرامی باشه یارو ما چی میگیم؟ سافت دیتا. این سافت است. و که در ورق داشته باشه در روی ورق پورا باز هارد میگه. دیگه اگر مثلا برات بگه که در سافت بر ما بده، لیست اکسلش بر ما بده، باز در اون صورت از چی استفاده میکنی؟ از اکسپورت استفاده میکنی. کل دیتابیس اکسس خب برش داده نمیتونی، اگر کلش برش بدی خب کل معلومات کل چیزا پیش از شد، نه مثلا تنها میگه که لیست کاستمر بر ما بده، سر کدام مردم تو چیزا فروختی عمر بر ما بده و سافت شه بده، هاردم نه که تو برش پرینت کنی راپور برش بدی، میگه سافت بده. در اون صورت از چی استفاده میکنی؟ از اکسپورت. این در اکسل اکسپورتش کو برش بده یا در تکست اکسپورتش کو برش. فهمیدی؟ این شد اکسترنال دیتا. بعد از اون ما دیتابیس تولز داریم. در دیتابیس تولز اول کامپکت اند ریپیر دیتابیسز. اینجا در فایل هم هست، کلیک کنی سکوچه کامپکت ریپیر اند انکریپت ویت پاسورد. این کامپکت اند ریپیر دیتابیس چی وقت استفاده میکنی؟ وقتی استفاده میگیری که دیتابیست مشکل داشته باشه، مثلا واز میکنی فرمت واز نمیشه، تیبل واز نمیشه، کدام مشکل داشته باشه دیتابیست هیچ واز نمیشه. دو صورت باز از چی استفاده میکنی؟ از این. مثلا این دیتابیس ما که می تیبل و چیزا آورده، مگه تیبلش مشکل داشته باشه، صحیح واز نمیشه یا سایزش بسیار زیاد باشه، اینو کدام مشکل داشته باشه، باز تنها اینی رو کلیک میکنی، این خودشان چی میکنه؟ ریپیرش میکنه برات. اگر دیتا داشته باشه شاید یک چند دقیقه وقت بگیره، بعد از اینکه میبینی پس جورش میکنه. و دیگه‌اش که هستن انکریپت ویت پاسورد. اگر میخوای که دیتابیس پاسورد داشته باشه، مثلا این دیتابیس که ما جور کردیم به نام چی است؟ دیتابیس 13 است. ما میخوایم که پاسورد داشته باشه. وقتی که یک کس وازش میکنه چی داشته باشه؟ پاسورد انتر کردی دیتابیس واز شو، اگه انتر نکردی واز نشه، یا غلط باشه هیچ واز نشه، تا که معلوماتتان کس دسترسی داشته نباشه. مثلا دیتابیس شاب که ما جور کردیم میخوای پاسورد برش بدی تا که هیچ کس بیگانه از اون استفاده کرده نتونه معلومات اضافه کنه چنج نکنه، از خاطر پاسورد برش میدیم. وقتی که پاسورد برش میدادی، مثلا من این دیتابیس پاسورد میدم، دیتابیس من چی است؟ دیتابیس 13. این را یک بار کلوز میکنی، واز باید نباشه، کلوزش میکنی. کلوز شد، دوباره میری اوپن میکنی. از اینجا اوپن نکو که راسن کلیک کنی. از کجا اوپن کو؟ از براوزر کلیک کو. به نام چی است؟ دیتابیس 13. این اینجا پیداش میکنی، دیتابیس 13. این راسن دبل کلیک هم نکو که اوپن کنی. اینجا اوپن هم کلیک نکو. این اینجا یک بटन است، اینی رو کلیک کو و اینجا چی رو کلیک میکنی؟
اوپن اکسکلوسیو این رو کلیک میکنی. نه پس اوپن میشه. که اوپن شد آل میری در فایل منیو چی رو کلیک میکنی؟ انکریپت ویت پاسورد. اگر اصلا اوپن کردگی باشه مثل پیشتر که بود در اون صورت باز پاسورد نمیده. مثلا این ما دوباره ای را کلوز میکنیم راسن واز میکنیم از اوپن این از اینجا واز میکنیم. حالا اگر ما کلیک میکنیم سایکو یک ایرر میده. You must have the database open for exclusive use or set remove the database password. در این صورت برش نمیده. باید چی کار کنیم؟ کلوز میکنیم میره دوباره اوپن از اینجا اوپن نمیکنی از براوز اوپن میکنی database 13 اوپن کلیک نمیکنی از اینجا اوپن اکسکلوسیو این حال که اوپن شد حالا میایده اینجا که از انکریپتد پاسورد کلیک میکنی سکر اینجا میای پاسورد چی باشه مثلا من یک پاسورد برش میدم اینجا من پاسورد نوشته میکنم اوکی سیو شد. دوباره که ما وقتی که اینی دیتابیس باز میکنم من نام 13 اول چی رو میخوای؟ پاسورد. اگر پاسورد صحیح دادی باز میشه اگر نه باز نمیشه. مثلا من این پاسورد دادم باز میشه. پاسورد اگر پس از بین میبری هم همین طریق یعنی راست نمیشه که تو بیای اینی را کلیک کنی پاسورد بدی سکویرر برات میده. چی کار باید بکنی؟ کلوز بعد از او اوپن دا اوپن هم از این طریق اوپن نکن از براوز اوپن کن. اینو میایم به نام چی بود؟ دیتابیس 13 کلیک کو و از اینجا اوپن اکسکلوسیو پاسورد بده که واز شد آل بر پاسورد دیکریپت کن. یعنی پاسورد بده پاسورد خلاص شد. آل که واز میکنی پاسورد نمیخوای این پاسورد داده شد. فهمیدین ایرم؟ دیگه در فایل منیو ما شما چی داشتیم؟ نیو اوپن سیو از پرینت کلوز یا را کلش میفهمین. اکاونت وقت استفاده میکنیم که اکاونت مایکروسافت داشته باشه و در آپشن زیاد ضروری که ما شما خوانده بدیم. چی رو خوانده بدیم؟ The current database display form که اینجا ما کدام فرم رو انتخاب میکردیم؟ سویچ بورد انتخاب میکردیم که وقتی که دیتابیس ما باز میشه راستن سویچ بورد باز شد و اینجا اورلپینگ بود و تاب بود که جدا جدا باشه یا واسه سویچ بورد زیادتر اورلپ می باشه که جدا جدا باز شه. فهمیدین؟ دیگه امروز همین قدر بس است.